بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب خدمت شما دانشجویان عزیز و ارجمند. وقتتون بخیر. انشاءالله امروز ما درس سوم درباره ورزش و سلامتی این درس رو شروع میکنیم و اصطلاحات جدید درباره ورزش و درباره سلامتی بدن و جسم انشاءالله یاد میگیریم. خب، واژه های جدید اینجا چند تا واژه وجود دارند. درباره بعضی اسمای ورزش هستند، بعضی جاهای اسم ورزش و بعضی اسمهای دیگه که برای سلامتی استفاده میشن. خب، ورزش برای انسان، برای جسم و برای نشاط و برای پرروحی خیلی لازم و ضروری است. انسان حداقل یه ورزشی چند دقیقه حتی باشه تو روز انجامش بده. خب، واژه ها و اصطلاحات درس سوم ورزش و سلامتی. خب، 3 تا سوال اول پرسید که شما آنها رو جواب بدید. سوال اول: مردم در کشور شما بیشتر به چه ورزشی علاقه دارند؟ علاقه داشتن یعنی پسند، ان کے مورد علاقہ یعنی جس کو وہ پسند کرتے ہیں وہ کون سی ورزش ہے. خب، دوم: شما به کدام یک از ورزش‌های زیر بیشتر علاقه دارید؟ مردم کشور شما به کدوم ورزش علاقه دارند؟ خود شما به کدوم ورزش علاقه داری که این چند تا ورزش اینجا هستند. از این ورزش‌ها کدوم ورزش رو شما دوست دارید؟ خب، کشور شما معمولا در کدام رشته در المپیک مدال میگیرد؟ در رشته یعنی همون فوتبال و والیبال و نوع ورزش در المپیک مدال میگیرد. مدال یعنی جایزه طلایی یا جایزه نقره‌ای، یعنی اول میاد دوم میاد. خب، 3 تا سوال. بعد از این 3 سوال بریم پیش این واژه جدید که ورزش ها هستند مختلف. اولین مدال मेडल जिसे हम बोलते हैं इंग्लिश में. ورزش اول ترجمهش لازم نیست چون همه ورزش ها عکس دارن، نیاز به ترجمه نداره، لحاظا زود این واژه ها رو میخونم تا تلفظشون یاد بگیرید. فوتبال، والیبال، باسکتبال، هندبال، پینگ پونگ، بدمینتون، تنیس، وزن برداری، کشتی، اسکی، کوهنوردی، بوکس، ژیمناستیک، تکواندو، پیاده روی، دومدونی، اسب سواری، تیر اندازی، جودو، شنا، واترپولو، هاکی روی یخ، کرکٹ، ورزش باستانی. ورزش باستانی یعنی قدیمی ورزش جو پہلے لوگ کرتے تھے. جیسے ان کے ہاتھوں میں بہت بڑی بڑی وزنی لکڑیاں ہیں جو ایک ایک ہاتھ سے اٹھا کے یہ ورزش کر رہے ہیں. خوب، یہ ہیں ہمارے پاس ورزش کے نام. بہت ساری کھیلوں کے نام ہیں. ان میں سے آپ کو کون سی پسند ہے، آپ کے ملک میں کون سی پسند کی جاتی ہے، اور کس کھیل کے اندر زیادہ تر آپ کے ملک والے میڈل جیتتے ہیں؟ یہ 3 سوال ہیں کہ آپ انہیں حل کیجئے گا. تمرین: کار شما هست ورزش های بالا را در دسته های زیر فهرست کنید. اینکه اسما رو خوندیم اینا رو تو این کالم پرش کنید. کدوم ورزش با کدوم فهرست مناسبت دارد؟ مثلا ورزش های انفرادی، تنها کدوم ورزش هایی که انسان تنها اونا رو انجام میدهد. ورزش های گروهی، کدوم ورزشی که حتما با گروه انجام بدیم. ورزش های آبی، ورزشی که تو آب انجام میدیم. ورزش های رزمی یعنی جنگی، او ورزش رزمی که انسان دعوا میکنه می جنگه با فرد دیگر. ورزش های زمستانی یعنی جو سردیوں کی ورزشیں ہیں. خوب، اینا رو فهرستش کنید و بعد برید یه حدس بزنید، از خود اینا رو نگاه کنید و ببینید چه ورزشی برای این افراد مناسب تر است. به نظر شما چه ورزشی برای این افراد مناسب تر است؟ چه ورزشی انجام بدهند؟ خوب، واژه ها و اصطلاحات. اینجا چند تا وسیله داریم. اونجا ورزش ها رو خوندی، اسم ورزش رو. الان اینجا وسیله هستند، اسم وسیله ها اینجاست. شما
چیکار میکنی؟ این وسایل و امکانات مربوط به چه ورزشی هستند مشخص میکنی. مثلا این توپ های مختلف وجود دارند. توپ برای کدوم ورزش ها هستند؟ مثلا فوتبال، والیبال و کرکت، تنیس. این ورزش ها رو می نویسی که برای اونها توپ لازمه. خب راکت، اینجا 2 تا راکت داریم، اسم ورزش رو بنویسید که کدوم ورزش نیاز به راکت داره. استخر هم میدونی شما. توشک به این چیز میگن که روی فرش پهنش میکنند و روی این ورزش میکنند، ورزش رزمی، جودو، که بدن انسان ضرر نخوره. خب بعد از توشک دستکش، ایناست دستکش. کفش میدونی شما، اینک هم میدونی، میز هم میدونی، حلقه این درسته. خب الان شما اینجا ورزش ها رو می نویسی که کدوم ورزش به کدوم وسیله نیاز داره. بعد از شنیدن که با شنیدن کاری نداریم چون صدف نیست. خب پیش گفتگو، قبل از گفتگو آماده بشیم چه چیزی رو اول یاد بگیریم؟ امکانهای ورزش ها رو یاد گرفتیم، اسم ورزش، وسیله های ورزش. الان جای ورزش، چون برای هر ورزش جای مشخصی هست، هر جا نمیتونیم اون ورزش رو انجام بدیم. خب اینجا مثلا سالن هال. خب یه سالن، تو سالن چه ورزشی هستن؟ مثلا سالن فوتبال، سالن والیبال. چند تا ورزش وجود داره که فقط تو سالن میتونیم بازی کنیم یا ورزش رو انجام بدیم. بازی هستن که تو زمین به معنی همون اسم جای ورزشه، زمین. مثلا زمین فوتبال، زمین چیز دیگه، کرکت هم میتونیم بگیم زمین کرکت. پیست یعنی پیست دوچرخه سواری. این پیست هم برای چند تا ورزش استفاده میشه. مثلا 2 میدونی برای پیست لازمه، برای 2 میدونی، همونجوری پیست دوچرخه سواری و موتور سواری. خب باشگاه یعنی جیم برای چی هست؟ برای بدن سازی، تکواندو و ورزش‌های دیگه. خب اینجا خودشون توضیح دادن که سالن برای چه ورزشی هستند، زمین برای چه ورزشی، پیست برای چه ورزشی نیاز لازمه و باشگاه یه جایی که برای چه ورزش ها هست. خب سالن برای چیه؟ والیبال و بسکتبال و هندبال. زمین فوتبال و تنیس. پیست دوچرخه سواری، 2 میدانی و اسب سواری. باشگاه برای بدنسازی، جودو، تکواندو، کشتی و بوکس. خب الان گفتگو شروع میکنیم. چیزها رو یاد گرفتیم و الان میتونیم یک لحظه صحبت کنیم با یه فرد همکلاسی یا یه دوست یا یه فرد اجنبی هست باشه. میتونیم صحبت کنیم درباره ورزش. اصلا سلام، خسته نباشید دوای خوبه که نتکه سلامت رهیم. سلام، خسته نباشید. سلام علیکم، ممنون. شما هم همینطور. امروز هوا خیلی خوب است. شما هر روز میای پارک؟ هر روز که نه، بیشتر روزهای تعطیل میام. شما چطور؟ من هر روز صبح میام پارک. هفته 3 بار هم میروم باشگاه بدنسازی. من هم خیلی دوست دارم برم باشگاه. میخوای فردا با هم بریم باشگاه؟ بله حتما. خوب، خسته نباشید که گفتم دعای به معنی سلامت باشید. خوب ना थकें, लफ्ज़ी मर्तबा क्या है कि ना थकें, लेकिन हमारे उर्दू में इस तरह से दुआ नहीं देते. क्या है? सलामत रहो, जिंदे रहो. شما هم همینطور یعنی आप भी, आपके लिए भी यही दुआ चाहता हूँ. خوب، امروز هوا خیلی خوبه. میدونی شما روز پارک میای، معناش واضحه. شما چطور هم معلومه. من هر روز صبح میام پارک. خوب، هفته 3 بار میام باشگاه بدنسازی میرم و دیگه خوب معنی لازم نداره. خوب، بعد داشت کار گروهی با استفاده از عبارات های زیر با همکلاسی خود گفتگو کنید. عبارات رو میخونم برای شما. چه ورزشی دوست داری؟ کی ورزش میکنی؟ با کی ورزش میکنی؟ این فرق کی و کی خیلی تو فکر کنم تو کتاب اولمون الف با خیلی توضیح داره. کی یعنی وقت، معنی وقت. مثلا کی ورزش میکنی؟ کب ورزش کرتے हो؟ صبح، دوپهر، شام، هفته کو، جمعه کو، اتوار کو. کی با زیر اگه میخونیم با کی ورزش میکنی یعنی با چه فردی.
مثلا با دوست، با پدر، با برادر، با همکلاسی. فرد منظوره. اگه کی باشه یعنی فرد، کی باشه یعنی وقتش. خب فردا ساعت چند میری زمین فوتبال؟ دیروز رفتی باشگاه تکواندو؟ چند روز در هفته ورزش میکنی؟ خوب. هر هفته میری یا میروم؟ هر هفته میروم سالن والیبال. صبح وقت ندارم ورزش کنم، اصلا حوصله ورزش ندارم. حوصله ورزش یعنی اصلا हिम्मत नहीं वर्जिश के लिए, दिल ही नहीं करता बिल्कुल वर्जिश के लिए. بعضی وقتا با دوستان میروم پیست اسب سواری. من کوهنوردی رو خیلی دوست دارم. کوهنوردی یعنی هایکینگ, پهاڑوں پہ جو چڑھتے ہیں. من عاشق تیراندازی ام. تیراندازی یعنی نشانه بازی. खूब आज़ाद बहस आप भी इसमें शिरकत करेंगे और अपनी राय का इजहार करेंगे. खूब. سوال اول, چرا باید ورزش کنیم؟ جواب بدید. ورزش مورد علاقه شما چیست و چرا؟ چرا ورزش رزمی رو دوست داری؟ چرا ورزش مثلا اسب سواری رو دوست داری؟ سوم, به نظر شما روزانه چند ساعت باید ورزش کنیم؟ آیا در 10 سال آینده مردم دنیا چاقتر می شوند؟ چرا؟ علتش هم بگید. چطور می توانیم بچه ها را به ورزش کردن تشویق کنیم؟ تشویق کردن یعنی شوق دلانا. इस तरह से उनके अंदर मोहब्बत ورزش को हम ایجاد करें बच्चों में. خوب. سوال یا مسئله اینجا داره میاد که شما حل مسئله رو هم توضیح دهید. جواب بدید. سلام, من یک پسر 14 ساله دارم. او عاشق بازی های کامپیوتری است. بازی های کامپیوتری یعنی کامپیوتر. و هر روز حدود 4 یا 5 ساعت از کامپیوتر استفاده میکنه. 4 یا 5 ساعت فقط بازی کامپیوتری رو انجام میده. بازی میکنه. او بیرون از خانه اصلا ورزش نمیکنه. ورزش واقعی یا ورزش خارج از خانه هیچ وقت انجام نمیده. به نظر شما بازی های کامپیوتری برای یک نوجوان 14 ساله مناسب است؟ این مسئله این فرده که پسرش 14 ساله و همیشه در حال بازیه. اگه 5 ساعت بازی میکنه دیگه نه درس میخونه نه چیز کاری انجام میده, چون بعد میخوابه, غذا میخوره و مدرسه میره, دیگه وقتی نمیمونه که کارهایی رو انجام بده. اگه کسی 4 یا 5 ساعت مسلسل بازی کنه. خوب. جواب چی دادند برای حل مسئله؟ سلام, به نظر من بازی های کامپیوتری برای نوجوانان خیلی ضرر دارد. ضرر یعنی نقصان. بعد از مدتی بچه شما چاق میشه, الان یکم توپل شده, چاق و بیمار میشود. اصلا به او اجازه ندهید بازی های کامپیوتری کنه. خوب. نظر فرد دیگر چیه؟ سلام, اما من فکر میکنم که همه بچه ها مثل هم نیستند. همه بچه ها مثل هم یعنی یک جیسه نہیں ہوتے بچه. بعضی ها ورزش کردن رو دوست دارند و بعضی ها دوست ندارند. بعضی ورزش کردن رو دوست دارن, بعضی ندارن. پسر شما 14 ساله دارد و خودش میداند چه کاری را انجام دهد. به نظر من دیوونه تر کسی است که اینجوری رای بده. این همون افرادایی که خیلی روشن فکر خودش رو میدونن که بچه ها خودشون میدونن چه کار کنند. اما بچه 14 ساله چی میدونه چه کار کنه؟ همین میدونه که 5 ساعت بازی کنه دیگه همه زندگی رو از دست بده. خوب. فرد دیگه چی میگه؟ سلام, من با کامپیوتر کاملا مخالفم. کاملا با کامپیوتر مخالفم, چون بچه ها نمیتوانند خوب درس بخونند و ورزش کنند. شما باید برای کامپیوتر رزم یعنی پاسورد لاک رزم بگذارید تا او کمتر از آن استفاده کنه. خب. سلام, در دین اسلام به پدر و مادرها سفارش شده است که به بچه هایتان تیر اندازی 3 ورزش, اسلام گفته 3 ورزش رو حتما به بچه ها یاد بدید. تیر اندازی, شنا و اسب سواری یاد بدهید. به نظر من اگر ما به بچه ها این ورزش ها را یاد بدیم و با آنها بازی کنیم, بچه ها کمتر بازی های کامپیوتری انجام می دهند. خب این 4 تا رای بودن یا 4 تا
جواب مسئله بودند که برای بچه هاش که در حال بازیه و از درس و بحث و از ورزش بیرون از خانه هیچ ارتباطی یا هیچ علاقه ندارد. خب نظر شما درباره این بچه چیه؟ بازی های کامپیوتری برای بچه ها خوب است یا نه؟ با هم کلاسی خود گفتگو کنید. خب بعد از این مطالب جدید، ورزش صبحگاهی، ورزشی که صبح انسان انجام میدهد. خوب اگر وقت ندارید زیاد که ورزش انجام بده، اینجا ورزش 5 دقیقه، فقط 5 دقیقه برای شما توضیح میده که اگر اینجوری ورزش کنید خیلی وقت هم نمیخواد و جسم شما هم راحت تر میشه. خوب گاهی اوقات صبح دوست ندارید از رخت خواب بلند شوید. رخت خواب یعنی تخت، बेड, बिस्तर, रख्त ख्वाब से जुदा होना صبح बहुत मुश्किल काम है. वकारهای रोज़ाना खुद را अंजाम दहीद. आप बेड से उठना पसंद नहीं करते और सुबह सुबह अपने काम अंजाम देना नहीं चाहते, तो फिर किस तरह से अपने आप को आमादा करें इनके लिए? बेहतर است قبل از شروع هر کاری 5 حرکت کششی ساده انجام دهید. نگران نباشید، این حرکت ها فقط 5 تا 10 دقیقه طول میکشید. सुबह सुबह काम शुरू करने से पहले आपने फ़कत 5 अपने जिस्म के खिंचाव, कशिश यानी खिंचाव, 5 खिंचाव वाली हरकतें अंजाम देनी हैं, हालतें अंजाम देनी हैं, जिससे आपका जिस्म तरोताज़ा हो जाएगा और ज़्यादा टाइम भी नहीं है, फ़कत 5 से 10 मिनट लगेंगे। खूब कौन कौन सी हरकतें हैं? अब हरकत उर्दू में वैसे मनफी माना में क्या हरकत कर रहे हो, यानी क्या शैतानी कर रहे हो, क्या ख़राबी कर रहे हो। हरकत यानी जिस्म को हिलाना के माना में यहाँ पे इस्तेमाल है. खूब برای اول چیه؟ برای انجام دادن این حرکت کششی ابتدا باید جلوی دیوار بیستید. اول اکثر رو ببینید تا خوب متوجه بشید. مثلا این حرکت اولیه که داره توضیح میده، این حرکت دومی جسمه که توضیحش میده، بعدا این سومیه. خوب الان نگاه کنید متن رو. خوب برای انجام دادن این حرکت کششی ابتدا باید جلوی دیوار یعنی سامنے جلوی دیوار بیستید، ایستادن کھڑے ہو جائیں. سپس پای راست خود را به سمت دیوار خم کنید. خم کرنا یعنی جھکانا. پای چپ باید صاف باشد. صاف یعنی بالکل سیدھا که توی درس اعضای بدن خونده بودیم، موهای صاف و موهای فرفری. خب هر دو پایتان باید محکم روی زمین قرار بگیرند. دو پایتان، دو پا تان ضمیره کہ آپ کے دونوں پاؤں، دو پای یعنی آپ کے پاؤں، تان ضمیر یعنی پای شما باید محکم روی زمین قرار بگیرند. زمین کے اوپر صحیح جمے ہوئے ہونے چاہیے. خوب بعد چکا کنیم؟ بعد دستان، دست ہاتھ، دستان یعنی آپ کے ہاتھ. ادھر دو تا تکرار نہیں کی کہ دست کی بھی تا ہو اور پھر تان ضمیر کی بھی تان ہو، بلکہ ایک ہی تیز سے دونوں کام چلائیں. با دستان خود به سمت دیوار نیرو وارد کنید. نیرو وارد کنید یعنی اس کو زور لگانا، پاور لگانا، دھکا لگانا. دونوں ہاتھ دیوار پہ رکھ کے پھر اس کو زور لگائیں. این کار را با پای مخالف تکرار کنید. همین کار رو با پای چپ تکرار کنید. اول راست بود الان چپش. خب دو حرکت شد. حرکت بعدی روی زمین دراز بکشید. دراز کشیدن یعنی لیٹ جانا، کمر کے بل لیٹ جانا. روی زمین دراز بکشید. پای راست تان، پای راست سیدا تان شما یعنی پای راست شما رو روی زمین دراز کنید. سیدھا پاؤں زمین کے اوپر لٹا دیں. پای دیگر تان رو به سمت بالا، سمت بالا یعنی اوپر صاف نگه دارید. نگه داشتن یعنی رکھنا، کھڑا کرنا. صاف یعنی سیدھا، بالکل اس کو سیدھا اوپر کر کے آپ اس کو کھڑا کر دیں کچھ دیر. تا بتوانید زاویه 90 درجه بسازید. زاویه 90 درجه نگاه کنین. زاویه 90 درجه اینجا زاویه 90 درجه رو انجام بدید تا خوب این ورزش رو یک پا صاف، یک پا بالا، سمت بالا نگهش داری. میتونی با چیز این ریسمان یعنی تناب هم استفاده کنید.
خوب زاویه 90 درجه بسازید. سپس این حرکات را با پای مخالف تکرار کنید. با پای دیگه همینجوری تکرارش کنید. همچنین شما می توانید با پای خود را با کمک یک تناب یعنی رسی در بالا نگه دارید. رسی کے ذریعے سے بھی آپ اوپر اس کو روک سکتے ہیں. خوب حرکت بعدی در حالت نشسته بیٹھ جائیں. نشستن سے ہے. در حالت نشسته ابتدا گردن خود را به آرامی به سمت راست بچرخانید. آرام سے اپنی گردن کو دائیں طرف موڑ دیں و 30 تا 60 ثانیه در این حالت باقی بمانید. 30 سے 60 ثانیے آپ نے اس حرکت کو ادھر ہی رکھنا ہے. گردن کو دائیں سائڈ پر گھما کے رکھنا ہے. سپس گردن تان را صاف نگه دارید. اس کے بعد گردن اپنی سیدھی کر لیں. بعد از 5 ثانیه 5 سیکنڈ اپنے سیدھی رکھنی ہے. گردن تان را به سمت چپ برگردانی موڑنا. اس کے بعد 5 سیکنڈ کے بعد دوسری سمت پہ آپ نے اپنی گردن کو موڑ لینا ہے. در این حالت نیز 30 تا 60 ثانیه باقی بماند. اس حالت میں بھی 3 سے 60 سیکنڈ تک باقی رکھیں اور آپ کی ورزش پوری. اب آپ کام کر سکتے ہیں. آپ کا بدن اب آرام سے کام کرنے کے لیے آماده ہے. به نظر شما تصویرهای زیر مربوط به کدام یک از متن بالا هستند؟ اول، دوم، سوم کدوم متنه؟ خب سخنرانی که کار شماست درباره ورزش مورد علاقه خود سخنرانی کنید. هر ورزشی را که دوست دارید درباره او صحبت کنید. چه صحبتی؟ مثلا چرا دوست داری و برای اون ورزش چه وسیله‌ای رو نیاز داری، کی اون ورزش رو انجام بدی، با کیا ورزش رو انجام میدی، زمین، سالن یا باشگاه کجا ورزش رو انجام میدی، چه روزها ورزش میکنی و خیلی حرفایی است که میتونی اینجا صحبت کنی درباره ورزش مورد علاقه خودت. خوب، بعض چیزها هستن اینجا که قبلا هم خوندی، درس اینجا تمام شد. بعضی چیزها تمرینی هستن یا خودتون میتونی اونا رو یاد بگیرید، ولی این مطلب رو به شما توضیح بدم. بعضی وقتا حذف حروف اضافه به و در گفتگو. بعضی جاها مثلا تو زبان اردو همینجوریه کہ ما برای سهل جمله یعنی آسانی سے جملے کو ادا کرنے کے لیے کچھ اندر سے حروف حذف کر دیتے ہیں جن کی ضرورت محسوس نہیں کرتے. اسی طرح سے فارسی کے اندر بھی کچھ حروف اضافے مثلا بہ ہمارے پاس ہے ایک اور ایک در ہے، ان کو زیادہ تر گفتگو میں حذف کر دیا جاتا ہے. جس کی مثالیں یہاں پر موجود ہیں. مثلا علی در پارک است، علی در پارک است. اب در کو کیا کر دے رہے ہیں؟ حذف. علی پارک ہے، گفتگو کے اندر کس طرح سے بولیں گے؟ علی پارک. ان ہے کی داستان بھی پہلے عرض کی ہے کہ اسی است کو تبدیل کر دیتے ہیں ہے میں، کہ علی پارک ہے، پارک ہے یعنی پارک میں ہے. طاہر بے مدرسے رفت، طاہر بے مدرسے، طاہر مدرسے کی طرف گئی ہے. گفتگو میں کیسے بولیں گے؟ طاہر رفت مدرسے. دوسری چیز یہاں پر کیا آپ دیکھ رہے ہیں؟ یہاں پہ رفت فعل ہے. فعل کو کہاں پہ آنا چاہیے تھا؟ آخر میں ہمیشہ. فارسی کی ترکیب کیا ہے؟ فاعل آتا ہے، مفعول آتا ہے اور پھر فعل آتا ہے. لیکن گفتگو کے اندر بعض اوقات فعل کو پہلے لے کے آ جاتے ہیں، کوئی اس کے اندر مسئلہ نہیں. لیکن جب کتابی زبان ہو، کتاب لکھی جا رہی تو اس کے اندر کوشش یہی ہوتی ہے کہ فعل ہمیشہ آخر پہ. مثلا کیسے بولنا تھا؟ جیسے یہاں پہ رفت آخر میں ہے. طاہر مدرسے رفت، بولا کیا ہے؟ طاہر رفت مدرسے، طاہر مدرسے چلی گئی ہے. خوب صادق و برادرش به بازار رفتند، به بازار رفتند. به بھی حذف کر دیں گے. صادق و برادرش رفتند بازار. محمد به استخر می رود، محمد میره استخر. اینجا دوباره فعل رو آوردند قبل از مفعول، قبل از استخر میره. خوب تو اب بھی گفتگو جب کر رہے ہوں گے تو اس طرح سے آپ آسانی سے بول سکتے ہیں، کوئی اس کے اندر ایشو نہیں. یہ بھی بولیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کتابی زبان ہے. لیکن گفتار میں کیونکہ جلدی بولنا ہوتا ہے، جلدی بات کرنا چاہتے ہیں تو اس لیے بہت ہی جملوں کو شارٹ کر دیتے ہیں. وہ باقی آپ کی تمرینات ہیں کہ انشاءاللہ آپ ان کو انجام دیں گے. ان کو دیکھیے اور انہیں حل کیجئے انشاءاللہ. بعد از این درس چهارم رسانه و خبر. به امید دیدار بعدی. خدا حافظ شما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.